دوستان سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه ها رسیدیم به قسمت 13 از فصل 9. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما تجزیه و تحلیل حسابداری انباره. در واقع ما تو 2 جلسه گذشته با انواع نمونه اسناد انبار که در زمان ورود کالا و خروج کالا از انبار اتفاق می افتاد با مدل های مختلف، زمان خرید، زمان انبارگردانی، زمان ورود امانی، خروج امانی، اینا آشنا شدیم. 2 جلسه گذشته رو ندیدید، حتما قبل این ویدیو برگردین 2 جلسه گذشته رو ببینید. ما تو 2 جلسه گذشته با معین‌ها، با حساب‌های معین جدیدی آشنا شدیم که هر کدومشون در یک شرایط خاصی استفاده می‌شد. در این جلسه من این معین‌ها رو براتون موشکافی کردم، دیتیلش آوردم و از نظر بررسی سرفصلی و حساب کل و گروه حساب و ماهیتی که دارن براتون یه جدولی آماده کردم که احتمالاً سوال یه سریاتون هست که این حساب‌ها از نظر کدینگ حسابداری در چه جایگاهی قرار دارن. خب من 2 تا تقسیم بندی کردم، تجزیه و تحلیل در روش ادواری. روش ادواری یه ذره از نظر منابع اینترنتی روش غیر مرسوم‌تریه، برای همین شما وقتی سرچ بکنید تو اینترنت خیلی منابع درست و زیادی ازش وجود نداره. برای همین گفتم خب بذار اینو جدا کنم که این دیتیله براتون وجود داشته باشه. و اول حساب‌های روش ادواری رو بهتون میگم. تو روش ادواری ما یه حساب داریم به اسم حساب خرید کالا. همون حسابیه که زمانی که ما خرید انجام میدیم بدهکارش میکنیم تو اسنادمون. از نظر کدینگ حسابداری همچین حسابی اگه بخوایم بسازیم باید زیر مجموعه حساب کل خرید بسازیم و یه گروه حساب برای خودمون ساخته باشیم به اسم خرید که این مدلی باید ساخته بشه. حساب تفصیل پذیری نیست و ماهیتش بدهکاره. حساب بعدی فروش کالاه که خب توی فروش و درآمدها این باید ثبت بشه. گروه حساب فروش، حساب کل فروش و معین فروش کالا. بچه‌ها من یه نکته فقط بگم، عناوینی که اینجا میبینید، عنوان فروش کالا، خرید کالا، بسته به انتخاب خودتون میتونه یه ذره تغییرم بکنه. ما خیلی با عنوانا کاری نداریم، درگیر عنوانا نمیشیم. یه شرکت میبینید مثلا هم فروش داخلی داره هم خارجی، میتونه 2 تا حساب فروش مجزا داشته باشه. یه شرکتی میبینید 5 تا شعبه داره، هر شعبهشو میخواد حساب فروش مجزا بده، مثلا بگه فروش شعبه 1، شعبه 2، شعبه 3. ذهنتون رو محدود حتما نکنید که این مدلی حتما باید باشه. سیستم بنا به شرایط کدینگ حسابداری میتونه انعطاف خودش نشون بده و تغییرات داشته باشه. حساب بعدی خروجه. مثلا اینجا حالا من یه چیزی هم بگم، مثلا حساب فروش رو من گفتم تفصیل پذیر نیست. تفصیل پذیر نبودنش درسته، تفصیل پذیر بودنش هم میتونه درست باشه و تو حساب فروش کالا ما مثلا تفصیلیمون رو میتونیم شعبه بدیم و به جای اینکه بیام 7 تا حساب فروش بسازیم توی قسمت تفصیل میتونیم شعبهش رو انتخاب کنیم. یعنی خیلی باید ذهنمون رو خلاقیت بدیم بهش و بر اساس اون شرایطی که اون شرکت داخلش هستیم بیایم یه حل مسئله رو انجام بدیم. بچه‌ها ولی نباید خارج از استاندارد حسابداری عمل کنیم. ما در چارچوب استاندارد حسابداری میتونیم یه سری خلاقیت‌ها و خب از خودمون راهکارهایی رو داشته باشیم. حساب بعدی حساب برگشت از خرید کالا. این حساب یه حساب معینیه که ماهیت بستانکار داره. حساب کلش برگشت از خرید و تخفیفات، گروه حسابش هم تو گروه خریده. ما در واقع باید برای این حساب یه حساب کل برگشت از خرید و تخفیفات علاوه بر حساب خرید اگه بخوایم با روش ادواری بریم جلو بسازیم. حساب بعدی حساب تخفیفات خرید کالا که ماهیت بستانکار داره، تفصیلی هم نیاز نداره. حساب کلش همون برگشت از خرید و تخفیفاته و تو گروه حساب خرید باید ایجاد بشه. حساب بعدی هم حساب هزینه حمل کالای خریداری شده است، ماهیت بدهکار داره. این حسابیه که در نهایت قرار سرشکن بشه روی موجودی کالامون، ولی ما تو روش ادواری خب باید جداگونه شناساییش کنیم، در آخر دوره سرشکنش کنیم. حساب کلش خریده، گروه حسابش هم خریده. این شد پس لیست حساب‌های ادواری، حساب‌های انبار در روش ادواری. لیست حساب‌ها در روش دائمی چی بود؟ یه حساب داریم بابت موجودی انبارمون. مثلا اینجا من الان گذاشتم موجودی انبار مواد اولیه.
حالا شما مثلا اگه چند انباره باشید میتونید به ازای هر انبار معین‌های مختلف داشته باشید. تفصیلی نیاز نداره، ماهیتش بدهکاره، زمان افزایش یعنی بدهکار میشه. حساب کلش موجودی انبار هاست و تو گروه حساب دارایی‌های جاری باید ایجاد بشه. حالا این اسمه میتونه یه جا که تک انباریه باشه موجودی انبار، یه جا باشه موجودی کالا، یه جا باشه موجودی انبار محصولات، مواد اولیه، نیمه ساخته، ضایعات. میتونه بسته به نیاز عناوین مختلفی داشته باشه و اصلا یه دونه هم نباشه، چند تا باشه. حساب بعدی حساب بهای تمام شده کالای فروش رفته است. این زمانیه که ما یه فروشی انجام میدیم. خب انبارمون رو زمانی که بستان کار میکنیم این آیتم رو، این حساب رو میایم بدهکار میکنیم و این حساب دقیقا میشه کالاهایی که از انبار برای یعنی به دلیل فروش خارج شدن میرن تو این حساب که در نهایت بره تو اون سود و زیان، از سود و زیانمون کسب بشه. این حساب خب حساب کل همنام خودش رو داره، گروه حساب همنام خودش رو داره و یک کلا گروه حساب جداگونه است. حساب بعدی حساب کسری و اضافات انباره. این حساب ماهیتش بستانکاره ولی بدهکاری یا بستانکار بودنش خیلی مهم نیست، چون زمانی که ما مانده این حساب رو بدهکار ببینیم هزینه باید شناسایی بشه، زمانی که بستانکار ببینیم درآمد تلقی میشه، درآمد غیر عملیاتی، هزینه غیر عملیاتی. نیازی هم نیست کاری بکنیم، ما صرفاً ثبت کسری اضافات انبار و بدهکار بستان کردن این حساب و گرفتن مانده نهایی این حساب نشون دهنده هزینه بودن یا درآمد بودن پایان دورشه که در نهایت میره تو سود و زیان و تاثیر خودش رو میذاره. حساب کلش میشه سایر درآمد و هزینه‌های عملیاتی، ببخشید اینجا باید غیر عملیاتی باشه و گروه حسابش هم فروش و درآمد. خب اینو من شک کردم الان، بذارید یه نگاه بندازیم ببینیم سرفصل این حساب درسته یا نه. خب من میرم تو سایت حساب تیوب، میام تو قسمت آموزش حسابداری. بچه‌ها من یه کار جالبی که براتون انجام دادم، اگه بیاین تو فصل 6 دوره مقدماتی تو مثلا کدینگ بازرگانی، ببین یه دونه کدینگ بازرگانی، کدینگ تولیدی اینا برید روش که برید ویدیوش خب این بالا میاد، پایینم یه نمونه کدینگ براتون گذاشتم، روش که بزنید مشاهده رو میره تو فضای گوگل شیت، اینجا براتون یه نمونه کدینگ میاره و حالا اینجا میخوام ببینم که اون کسری اضافات انبار درسته یا نه. خب یه سرچ میکنم، اینجوری پیداش نکرد، میام توی سایر درآمدها، کسر اضافات انبار جزو سایر درآمدها و هزینه‌های عملیاتیه. پس من اشتباه گفتم، در واقع از نظر کدینگ حسابداری عملیاتی محسوب میشه ولی سایر درآمدها و هزینه‌های عملیاتی. ببینید بچه‌ها این حساب میشه. خواستید این کدینگ رو ببینید و کدینگ‌های دیگه‌ای مثل تولید که این پایین هست اینا رو ببینید، میتونید بیاین یه دونه از این قسمت‌ها رو باز کنید، کدینگ شرکت‌های بازرگانی رو مثلا باز بکنید و این نمونه رو هم ببینید. خب هیچی، پس عملیاتیه و بریم سراغ اسلاید بعدی. اضافات انبار بازم تو همون سرفصله و بازم همون ویژگی‌ها رو داره، صرفا تو 2 تا ردیف من آوردمش که بدونید در زمان کسری یا اضافات انبار از همین حساب استفاده می‌کنیم. حساب بعدی دریافت کالای امانیه که ما کالای امانی دیگران نزد ما شناساییش میکنیم، یعنی یه جور بدهی حساب میشه که تفصیلیش هم باید همون طرف حساب انتخاب کنیم، ماهیتش هم بستانکاره. حساب کلش میشه حساب‌های انتظامی به عهده شرکت و گروه حسابش هم گروه حسابای انتظامی. حسابای انتظامی یه نکته داره نسبت به بقیه گروه حساب‌ها که من در آینده حتما براتون شرحش میدم. تفاوت داره نسبت به بقیه گروه حساب‌ها و خب اینم خاصیت‌ها و اون در واقع استفاده‌های خاص خودش رو داره این گروه حساب. حساب بعدی هم حساب کالای امانی ما نزد دیگران. این زمانی استفاده میشه که ما ارسال کالا انجام بدیم به اشخاص دیگه‌ای، تفصیلیش میشه اون طرف حسابی که کالا رو گرفته ماهیتش بدهکاره، حساب کلش حساب‌های انتظامی به نفع شرکته و گروه حسابش هم حساب‌های انتظامیه. بچه‌ها صرفا تو این ویدیو خواستم شما رو با جزئیات و دیتیل بیشتری از حساب‌هایی که تو 2 جلسه گذشته با هم دیگه مرور کردیم
داشته باشم و آشناتون کنم. این ویدیو هم به اتمام رسید. ممنون میشم اگه از ویدیوهای حساب تیپ خوشتون میاد ما رو در چنل یوتیوب سابسکرایب کنید. اینستاگرام داریم، گروه تلگرام داریم، خواستید میتونید اینجا هم عضو بشید. اطلاع رسانی ویدیوهای جدید و داخل اینستا و تلگرام هم میذاریم، ولی خب مرجع اصلی ما همیشه کانال یوتیوب. وبسایت هم میتونید دوره‌ها رو ببینید، ولی حتما بیایید و کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید. در قسمت قبلی ما نمونه اسناد خروج انبار رو داشتیم، این قسمت تجزیه و تحلیل انبار رو داشتیم. قسمت بعدی هم قراره که پرسش و پاسخ مرتبط با انبار رو بریم، در واقع سوالات پرتکراری که در حوزه انبار من جمع آوری کردم، کاربرا پرسیده بودن و یک جا میخوام بهش پاسخ بدم. البته که خب سوالا کامل نیست، اگه سوال بیشتری داشتید میتونید زیر همین قسمت پرسش و پاسخ برای ما بنویسید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.